دوستا و قومای گل سلام. پارسال یک استودنت از ما یک سوال پرسان کرده بود. او زمان ما بسیار زیاد مصروف شدم، جواب از نرکس داده نتونستم. امزو خاطر معذرت میخوایم. امشب وقت شد ما کسته جوابم زورا بیدم. دیگه باری اول کسته جواب سوالی از استودنت گوش می نسبت ما کسته جواب شد کسته میدم. بسم الله الرحمن الرحیم. نام از ما دوها شازده और मैं 4 साल हूँ एंड केटी हाई स्कूल में खानूँ एंड 9th क्लास हूँ और सवाल है कि वक्त की सूरज बने स्पेस पर स्पेस पर टेम्परेचर खाना. خب شما کسته سوالی از نار کسته گوش کردن. ما میخوایم سوال از نار کسته ریپیت کنم. مگه وقتی که در اسپیس در خلا روز یا خورشید یا سورج وجود داره پس چر کسته خلا کسته یا جواب ازی کسته بسیار ساده است. جواب ازی تر است که منی خلا کسته متریل یا ماده نیه یا ماده دنسیتیش بسیار بسیار لو است. تا هو حد لو است که مطلب او کسته از منی سورج کی ریڈیشن که مایه او ریڈیشن کسته او را نمیتونه کسته دمانی هیت کنورت کنه، باید او را ابزارب کنه که او در صورت هیت کسته کنورت شنه. دیگه از بس که دنسیتی متریل کسته دمانی خلا کم است امزو خاطر کسته او چیزا خلا کسته یا خسته جوابش کسته اینمی قض مختصر است. لیکن این تر است که برای ازی که ما بفهمیم که منی خلا چقدر میتر کسته دنسیتیش کم است، برای ازو کسته ما باید او مثال بدی و او مثال کسته از زمین هی کسته مدده میتنی. وقتی که ما کمپیر کنی که دنسیتی متریل را در منی خلا قد دنسیتی متریل را در زمین باز کسته مو کم را اندازه زده میتنی. چرا که ما در منی زمین چیزا شده، چرا که ما منی زمین زندگی نی اکثر از مو کسته خلا نرفتیم، ما خلا نرفتم، اکثرش مو کسته خلا نرفته سوای یک چندنه اونایی که آسترونرس است یا اونایی که مو خلا باز بگی شاید ورد کسته دیگه او علاوه از آسترونرس کسته دیگه از مو کسته اکسپیرینس خلا را نداری. همزه خاطر کسته یک کمپریزن و کمپریزن که بیسد اون اکسپیرینس از مو دبلی زمین است قد دنسیتی خلا کسته بریز مو کسته کم میتونم مثال واضح کنم که منی خلا دنسیتی متریال چقدر کمه که باوجود ازی که نه صرف کسته روز یا خورشید یا سن است، علاوه ازو کسته رنگی سن وری کسته بیلیونز اف ستارز است. ستارز است که از سورج که بسیار بسیار زیاد سایز از ناکسته کلان است. باوجود از او کسته خلا کسته موستلی یخ است. خب خواهدال بوری طرف کمپریزن چیم او ایریه خلا خو اکثر ایریه خلا کسته خو خالیه اما خاطر خو مور خلا مگی ویکیوم است کلان ویکیوم حساب کنی. لیکن او ایریه خلا که دمانیشی متریال وجود داره او کسته یا رنگی زمین از موری پلینیتس است مطلب تر چیزا یا که اونا کسته مون است مطلب کسته مطلب که مون داره گیر چیزا چکر مطلب باقی پلینیتس هم کسته مون داره یا که مطلب اونا کسته سنگای آسمانی ہے رنگی میتیورایتس وری استروایتس وری کسته یا که او کسته در صورت ستارز است یا که بازو کسته در صورت کلاودز است، در صورت غبار است، در صورت آور است. اینمی خنال ما میخوایم کسته کمپریزن زمین رکنم قد ازی آورا کسته وجهش از خاطر ازی که سورج معلوم داره خود دینس است از سری زمین کده دیگه همزو خاطر یک کمپریزنی که مطلب قد ازو آوری ایریه خلا که مطلب منیشی میتر است دیگه او دنسیتی زور قد دنسیتی هوایی از مو که مطلب مو داری زمین کسته وقتی که مو میگی یه گوچه مو گیا داری هوا کسته هوا میگی تقریبا خالیه مطلب مطابق سینس از مو الان که در روی زمین که او هوا کی است ای خالی نی است. این الما کسته نفس میکشم اکسیژن از منی زی هوا اکسیژن میگیرم قد از یک جای نایتروژن منی چیز منی لنگز مورا قد از اگر هیومیدیتی است وام کسته منی لنگز مورا
باز ما پسکی که زنم علاوه زو خو یک بلوک چیزای دیگه هم است شما خبر هستن که مثلا باکتریا هم سپورز هم است. ما نمیخوام دیتیل بگم، خالی میخوام خبری که کم سے کم مریضی مختلف تایپ گیس است که وقتی ما نفس میکشیم درون وقتی که ما اگزیل نو بزمو بعض گیسا واپس د مریضی خلا ما د صورت بخاری او که است د صورت کربن دی اکساید د صورت نایتروژن د صورت دیگه متریال د صورت دیگه گیسا که است که از منی لنگز از ما که است برو نخریم تمامی از مو خلاصه لنگز از مو که است اکسچنج مونه قد از فضا پس اینجا میتر وجود داره د مریضی هوا که د نظر از مو که موگی هیچ چیز معلوم نمیشه باوجود از اون چی وجود داره. خب موری طرفی کمپریزن خو امی فضا کی مودر امی خلا امی هوا کی مودر روی زمین داره ایر مو میگری کمپیر منی قد ازو کلاودز کی در روی د خلا وجود داره. خب و کلاودز هم کسته از مختلف گیسیز جور شده. بعضی از گیسا کسته آینایزد است که بعضی از اینا کسته در صورت مالیکول فارمی مثلا هیدروژن است، هیلیم است، باقی چیزا کسته. خب او کلاودز کسته این جنرال یک جنرال ترم که برای زو کسته استعمال نه او کسته نیبولا است. خب ما کسته نجبور ولی ویکیپیدیا کسته ترم نیبولا برای زو آورا کسته استعمال. خب موری یک چندن آور کسته یک چندن نبولار اول وش کنی از بعد از ما کسته کمپریزن نماز خاطر رزی که شما یک کانسپت برای شما که یه آورا کسته چطور تایپی آور است. خب این یک چندن فوتو است بلی ویکیپیدیا کسته ما میخوایم شما رو شو بدن. اینی یک تایپی نبولا است که ایره کسته پیلرز آف کریشن مگه پیلرز خوش مخبرن د فارسی کسته پایر مگه کریشن تخلیق را مگه خاطر زی پیلرز آف کریشن ایر مگه کی منی نمزی شمور کمی آوری که معلوم شکرنگی تر پایه ها وری تر جوړ شده پیلرز آف کریشن وری کسته جوړ شده. اصل اینا کسته برت پلیسی آور است یا دیگه زبان بگی که اینج کسته بخش برت پلیسی ستارز است، برت پلیسی روز رنگی روز وری ستارز است. خب دیگه اینمی گیسیس متریال که اینو اینجاستن می گیسیس متریال که اینا که انتر دنس مشه یک جایی که موشه بزونا کسته ستارز کسته جور مونه دنسیتیز نه قصد دنس مشه مطابق قصد که ستارز هر قصد که گیسا که دنس شد بزمون قصد دنسیش داشت بزمون قصد شما تا خبرن که مطابق گریویتیشنل پول یا گریویتیشنل فورس زیاد میشه بازو مزید گیسات گرد جمعونه مزید جمعونه بازو هر قصد که دنسیتیش زیاد شد بازو مقصد است و هیت هم زیاد مونه بازو نو کسته برت پلیسی ستارز است. ما بسیار اوور سیمپلیفای منم لیکن یک میخوایم کانسپت بدم. خب یعنی یک تایپی نبولا است یعنی دیگر تایپ نبولا مقصد از ماست که شما میخوایم نشون بدم شما کانسپت هستن که ناکسته برت پلیسی مختلف تایپ استارز است. خب شما میگن که مطلب کافی تک معلوم میشه د چیم شما رو معلوم میشه که بسیار دارک تایپی آور است. مطلب کمپریزن مطلب ما میخوام قضیه میکنم. البته این یک تایپ نبولای دیگه هم است. این تایپ نبولا که مطلب اینجا ایره کیتس آی نبولا مگه این کسته ما گفتم که اون نبولار که ما نشون دادم رنگه پیلرز آف کریشن وری او برت پلیس استارز است. مطلب اونجا استارز پیدا میشه لیکن اگر یگو استار که رنگی خورشید رنگی سن رنگی روزی از مور است اگر یک است استیسته انرژی خورلوز کنه همین تر که مطلب دیگه مثلا که جاندارا کسته عمرش پیرمشه یک تیم کسته اوناد د مردم شه استارزم کسته اول نونو ام تر اول گفتم شما اول تر رنگی گیس وریست از گیسا کسته جمعشه باز استارز پیدا میشه باز استارز کسته انرژی خور که میدم ریډیشن که مونه استیسته انرژی خور لوز نه بازو که دیگه استیج میرسه که وقت انرژی خلوز نه که مو متریال خور میتر خور گرفتن میتن بزنا کست لوز منه اسپیش کست مورا در صورتی گیس کست زمانیش کست برو بدرم شه مورا بس واپس دوباره کست یک کم متریال که لوز کرد دوباره کست واپس جمع میشه باز مورا باز ما مطلب یک چند چیزا ور یک چند استیج ور کسته متر میشه نال تو خیلی مطابق دن استارز مطابق نی غول شما میگن تهانوز کسته انرژی داره کنارش شما تو مختلف کلر داره مختلف ویوز نشون ده اونا مختلف عمر نشون یعنی شما کنارش که میگن اونا کسته اولنا کیساست که ریلیز کده و اولنا دفک انرژی مطابق کدام ازی چیزا که لیرز که میگن اونا مختلف استیجز از کسته نشون میده.
یک روز از مو کسته این میتونه خورشید که ما میگی، روز که میگی، سن که ما میگی، همین ستارز از مو. این ستار از مو کسته یک روز که انرژی خلوص کنه در صورتی یعنی یک دنه نبولا جور میشه، رنگینزی کیت آی وری نبولا. خب در نظر ما کافی نبولا گوش کردی. واپس موری طرفی جوابی سوال تا که مطلب از بلی ٹاپیک کسته دور نشنی. اگر زیاد چم رفته باشه ما سوال رکسته دوباره ریپیت کنم. سوال ازی بود که اگر در خلا کسته خورشید یا روز یا سن وجود داره، پس چرا کسته خلا کسته تمپریچر شی کم است. خب بس ما میرو گفتم که در خلا کسته صرف یک خورشید نیه، یک سن یا یک روز نیه، مثل ازیوری بیلیونز اف استارز کسته وجود داره که بعضی از اینا کسته بسیار زیاد کلان کسته سری زمین کسته است. بلکه مو استارز چیز بگه که مطلب اونجا کرده گروپ استارز که مو در صورت گلکسیز مگه بیلیونز اف گلکسی وجود داره که استارز خود جای خب به هر حال باوجود از او کسته خلاص خاطر ازیه خسته که اونجا کسته متریل کمه. خوینالی ما شموره نشو دادم که منی خلا کسته علاوه ازی که مطلب استارز وجود داره، پلانیتس وجود داره، سنگای آسمانی رنگ استروایدز و میتئورایت وری کسته وجود داره، یا ما وری مونز وری چیزا کسته وجود داره. او تر آوری هم است، تر آور کلاود هم است که نرمو نبولا مگی. بس او کسته میتونه برت پلیس استارز باشه، اونجا کرتا استارز جوش نزبست که اونا کلانه منی خود یک استارز خود چی قصد کرتا باشه که اونجا کسته ستارها ستارها کسته دزو ایریه جور میشه. بس او تر نبولا هم است که وقتی استارز مومره وقتی او متریال خود لوز کدو منه در صورتی گیس کسته از منش برو بدر میشه و هم کسته یک تایپی نبولا میشه. خوینال مطلب کانسپت نبولا در ذهن شما شد که مطلب آور. خوینال موری امی آور امی نبولا را density از ور کسته همون چی قصد تخته است اونور کسته کمپیر منی قد هوا که مو در روی زمین داره. خب بزینی کسته برایشون کسته آسان میشه کمپیریزن را کسته. خب دیگه مگه اگر تو نبولار یکم آور کی در روی خلا وجود داره، اگر امور کسته مو بگیری تر جمع کنی شر. خب امور کسته مو بگیری جمع کنی. اگر مو یک دنه نبولا بگیری که او سایزشی قدر سایز زمین از مو باشه، قدر ارت باشه. خب امور کسته مو بگیری کمپیک کنی. خب امور مو بگیری تر چرک نه گیس دیگه امور مو بگیری جمع کنی سایز زور بیری قزریزه کنی که مور بیتنی وزن کنی برابری چند کیلو. مثلا این کتاب که دست از من کافی زیاد هیوی کتابه، مطلب یک است چند کیلو وزن شسته. اگر فرض مثال مو یک آور چیزر کسته نبولار مو بگیری دنس کنی ور بیری برابری انزی کتاب کنی. خب سایز زو کسته وزن زو کسته برابر چند کیلو میشه. دیگه ما میخوایم کسته دوباره ریپیت کنم که اگر مو پورا چیزر کسته مو بگیری پورا همزی نبولار برابر سایز زمین ور مو بگیری دنس کنی. خب مو بگیری تر جمع کنی وزن ازو کسته برابر چند کیلو یا وزن ازو کسته برابر اینزی کتاب که دادیست از مسته برابر اینزی بشو. خب دیگه شما اندازه دین که مطلب دنسیتی ازو کسته چقدر کسته لو استه. حتی که دمانی نبولا حتی که منی زو آورایی که در روی خلا وجود داره که از زو آور کسته استارز جور میشه یا که استارز که موم رو آورار کسته جور منه. پس دیگه جای خلا خو متریال خو تقریبا دنسیتیشی خو تویت نمیتنی ایمیجین کنی از بست که کلو کسته لو استه. خب دیگه خب بعد یک کمپریزنی دیگه هم کنی. مو میگری کسته امی هوا که در روی چیز است در روی زمین است مو بگیری کسته یک دنه ورخ مو نمیتونی ویکیوم جور کنی، لیکن اگر مو بیتنی یک دنه کنتینر بگیری از بنین کنتینر کسته مو هوایشر برو بدر کنی. خب هوایشر کسته مو یک دنه ویکیوم ماشین بگیری هوار مو برو بدر کنی یک ویکیوم جور کنی. حتی که امی ویکیوم که در برای چیز است برای زمین که است برای امزی کنتینر که است دنسیتی ازو از دنسیتی نبولا کده زیاده. دیگه ما دوباره میگم امو ویکیوم را که مو جور نیمن یک دنه کنتینر density زو از density نبولا کده از زیادتر است. ما میخوایم کسته چیزا کنم ما نمیخوایم که شما تر سوچ کن که ما کسته سپیش هم شما این میتونین منی ویکیپیدیا کسته بخوانین کسته. خب
and tochen injumuga. Although denser than space surrounding them, most nebula are far less dense than any vacuum created on Earth. دیگه حتی که ویکیومی که مو هوار خیلی که حتی که مو ویکیوم را در روی زمین جور نی یه سر نبولا کده زیادتر دنس تر است. پس شما کسته تصور میتونین که در روی فضا کسته چقدر کسته دنسیتی میتر کسته کم است. دیگه همزو خاطر کسته وقتی که دنسیتی نداشته باشه همزو خاطر خود زمین گرم همزو خاطر خود بله زمین لایف کسته اگزیست از خاطر امزی هوا از خاطر اینجی چیزا اگر امی هوا اینو اتمسفر نباشه مو نمیتونی کسته اینجی سروایف کنی. زمین کسته بسیار زیاد کسته یخ میشه اوتر پلینیت هم است که اونا کسته اتمسفر کسته نداره. خب امید دارم که جواب شما گرفته باشین. من میخوام یک دفعه سمرایز کنم. در نظر از ما کسته بهتر است. سمرایز این طور است که زمین از هوا خلاق است از خاطر زیخ با وجود که بیلیونز اف استارز است چرا که او خلاق است دنسیتی متریالش کسته بسیار بسیار لو است. حتی که او جایی که مطلب آوری جگه است که نبولا است که اونجا کسته میتر کافی دنستر است نسبت دیگه خلا امو هم کسته از سر ویکیوم زمین کده دنسیتیش کم. خب ویکیوم که مدل زمین کنه از اون دنسیتیش کم. یا مطلب ایز ان اگزامپل اگر مو بگیری دنسیتی امور کسته بگیری جمع کنی برابر زمین سایزی نبولا اگر مو بگیری کامپیکٹ کنی اور بگیری برابر سایز کتاب کنی بزرگ مو بگیری تول کنی و برابر چند کیلو کسته بیلا وزنی از او کسته موشم. امید دارم که جواب شما را کسته گرفته باشین. خب یک جهان تشکر.